یه ضرب المثل قدیمی ما داریم که میگه حتی از مدفوع هم میتونیم به کره برسیم و کره بگیریم. ما به مدفوعش تو این ویدیو کاری نداریم، ولی در مورد کره خیلی صحبت داریم. تو تعریفاتی که از اینترنت میتونیم بخونیم در مورد کره، گونه ای از چربیه که از خامه شیر یا ماست گرفته میشه که اون چربیه بدون گرما دیدن هست. حالا ما چرا میگیم کره گرما ندیده؟ بیاید اول از طرز به دست آوردن کره صحبت بکنیم. از اونجایی که گفتیم کره گرما ندیده است، پس تنها راه به دست آوردن کره یا به اصطلاح کره‌گیری به روش مکانیکیه. کره‌گیری در مقیاس کم یا خونگی با دستگاهی به نام نهره انجام میشه که هم چرمیش هست هم کوزه‌ایش، و شیر یا ماست رو داخلش میریزیم و انقدر تکونش میدیم که چربی ماست یا شیر به هم دیگه میچسبن و کره جدا میشه. و یه دستگاه کوچکتری هم هست که حالا تو شکلی که ما داریم نشون میدیم دقیقاً همینه و داخل ایران هم داریم. حالا اون مایعی که از کره باقی میمونه بهش میگن دوغ کره. دوغ کره یک محصول تخمیریه و یکم اسیدیه. یکی از کاربرداش توی پخت نون به عنوان حجم نهنده است. البته در نون‌هایی که از سدیم بیکربنات یا همون جوش شیرین استفاده میکنن، اسیدهای دوغ کره با جوش شیرین واکنش میده و گاز کربونیک یا CO2 تولید میکنه و خمیر پف میکنه. مضرات جوش شیرین هم باشه واسه یه ویدیو دیگه که در ادامه کارتش میاد، میتونید بزنید اگه تولید شده بود و ببینید. یکی دیگه از کاربردهای دوغ کره هم به عنوان مرینیتیه که معمولا هم در مرغ سوخاری اول مرغ رو با ادویه‌هاش توی دوغ کره میخوابونند و به دلیل اسیدیتش مرغ نرمتر میشه و ادویه به خوردش راحت‌تر میره و مهمتر از اون آرد سوخاری هم از روش سر نمیخوره. خب حالا برگردیم به کره. گفتیم کره از شیر و ماست تهیه میشه. این الان چی میگه؟ به این میگن کره گیاهی یا مارگارین. ببینیم ترکیباتش چیه. روغن آفتابگردون، امولسیفایر و آب. 3 تا جزء اصلی تشکیل دهنده کره‌های گیاهی هستند. روغن آفتابگردون هم مایع است. ولی ما کره رو به صورت جامد داریم. پس چه اعمالی روی این اتفاق میفته که جامد میشه؟ بیاین با هم ببینیم. برای اینکه روغن رو به حالت جامد در بیان تو کارخونه، اعمالی روی روغن انجام میشه که طی اون نقطه جوش روغن برای جامد شدن بالا میره. این کار رو با عمل هیدروژناسیون انجام میدن که چربی‌های اشباع اون افزایش پیدا میکنه و مثل کره‌ای که از شیر و ماست میگیرن جامد میشه. خب حالا ما گفتیم امولسیفایر. این امولسیفایر چیه؟ خود این امولسیفایر یه توضیح مفصلی داره که خودش ویدیوی جداگونه خودشو میطلبه، ولی در همین حد بدونیم که یه حالتی انجام میده که میتونه روغن و آب و پیوندشون رو برقرار کنه. ولی خب یه سوالی پیش میاد، چرا باید آب و روغن توی کره ما با هم قاطی کنیم؟ شاید باورتون نشه ولی 16 تا 17% کره هایی که ما داریم استفاده میکنیم، چه گیاهی چه حیوانی، از آب تشکیل شده. ببینید در کل مارگارین معمولا از ترکیب آب و روغن‌های گیاهی مانند سویا، ذرت، نخل، کانولا یا حالا روغن‌های زیتون ساخته میشه. گاهی اوقات موادی مانند نمک و رنگ‌ها و طعم‌دهنده‌های طبیعی یا مصنوعی هم به اون اضافه میشه. ولی تا اینجایی که ما صحبت کردیم من نمیخوام بیام بگم که آقا کره گیاهی بهتره یا کره حیوانی. ولی در کل اینو داشته باشیم که کره گیاهی هم میتونه با این که منبع گیاهی داره همونقدر سالم و مضر باشه که روغن پخت و پز سالم یا مضر. ولی رسیدیم به جای خوب ماجرا که باید بگم که همون جایی که تکنولوژی داره هر روز پیشرفت میکنه، غذا هم خب عقب وای نمیسته نگاش نمیکنه و تو همون مسیر باهاش در رقابت. و کرم جزئی از محصولات غذاییه و در طول سالها از کره محصولات جدیدی به وجود اومده که یکیش روغن کره است. روغن کره همون کره لبنیه که اون 16% آبش رو تبخیر کردن و چیزی که میمونه چربی یا همون روغن کره است. آیا از سفتی کره خود خسته شده اید؟ آیا می‌خواهید کره‌تان راحت‌تر پخش شود؟ محصول بعدی که تجلی اراده انسان برای رسیدن به کمال و آرامش و صعود به قله‌های بالاتره اینه. این محصول مخلوط کره حیوانی و گیاهیه که برخلاف کره‌های صبحانه‌ای که ما معمولاً استفاده می‌کنیم، وقتی از یخچال در میاریم به راحتی روی نون پخش میشه. یکی دیگه از روش‌هایی که میتونیم از کره حیوانی استفاده بکنیم براون باتره که به معنای کره قهوه‌ایه که به این صورت انجام میشه که
اول ما کره رو با استفاده از ظروف یا حالا قابلمه روی اجاق قرار میدیم و بهش حرارت میدیم تا جایی که تقریبا رنگ قهوه‌ای به خودش میگیره که اونجا واکنش میلارد اتفاق میفته و طعم و عطر و مزه این کره رو به سمت خوبی تغییر میده و بعد اون ماده به دست اومده رو داخل صافی ردش میکنیم و هر چیزی که به دست اومد اون کره است و میتونیم ازش استفاده بکنیم که عموماً تولید نمیشه و داخل مغازه ها نیست و به صورت خانگی تولید و مصرف میشه. یکی دیگه از روش‌های استفاده کره حیوانی که کره مرکب معروف شده و اسم داره به این صورت انجام میشه که کره رو به همراه یک سری مواد معطر مخلوط میکنن و کره که به دست میاد با استفاده از اون مواد بهش میگن کره مرکب که داخل آشپزخونه عموما استفاده میشه و تولید میشه و اینم عموما داخل مغازه ها پیدا نمیشه. ساده ترین مثال این کره هم همون کره هایی هست که با سیر مخلوط میشه و توی نون سیر ما اکثرا میبینیم.